باکس. درود بر همه بیت باکسرهای ایرانی و خوش اومدین به باکس. این پنجمین جلسه آموزش بیت باکس به زبان فارسیه. چند وقت پیش توی پیج فیسبوک باکس یه نظرسنجی انجام دادم یا یه سوالی از بچه‌ها پرسیدم که دوستای آموزش مثلا پارت 5 چجوری باشه، آموزش تهیه نفسگیری یا آموزش بیت این د کلاب از 50 سنت. قبل از هر چیزی میخوام عذرخواهی بکنم بابت پارت 4. یه دیلی تقریبا 3 ماه 4 ماهه داشته و عوامل زیادی بودش که باعث شد این دیلیش بیشتر و بیشتر بشه، ولی عامل اصلیش این بود که سایت رادیو فرهنگ هیپ هاپ یه جورایی در دسترس نبود. بعد از اونجایی که من سری آموزشامو با رادیو فرهنگ هیپ هاپ در واقع همزمان با هم دیگه پخش میکنیم، با هم هماهنگیم، بالاخره باعث شد که پارت 4 خیلی دیلی داشته باشه. طی این مدتی که سایت رادیو فرهنگ در واقع در دسترس نبود، همکار من تو ایران سری آموزش‌های قبلیم یعنی 1 2 3 و سعی کرد با کیفیت بهتری بتونه آپلود بکنه روی سایت. همچنین اینتروشو بهتر کرده. من پارت 1 رو چند وقت پیش دیدم، خیلی راضی بودم. بهتر از سری قبلی مونده، یعنی بهتر از اون فیلم اصلی، اون اولین آموزش پارت 1 که دادم و اگه بخوایم مقایسه بکنیم با اینی که الان هست خیلی فرق داره و من فکر می‌کنم اینی که الان هست خیلی بهتره. واسه همین ما طی مدتی که مثلا سایت در دسترس نبود، ما سعی کردیم هم کیفیت فیلم‌ها رو بهتر بکنیم، هم اینتروش رو بهتر بکنیم. خب بس دیگه از صحبت کردن، بریم سراغ آموزش این د کلاب از 50 سنت که مطمئنم خیلیاتون دوست دارین یاد بگیرین. من تصمیم گرفتم که بخوام این آموزش رو روی کاغذ مثلا بنویسم. قسمت‌های مختلفش رو بخش بندی کردم که برای شما بتونه راحت‌تر بشه. تنها چیزی که میتونه اینجا مشکل ساز باشه اینه که شما صدای رباتیک رو یاد نگرفتین یا وام وام وام، ولی اشکال نداره. شما حتما لازم نیست صدای رباتیک رو انجام بدین. اگه نمیتونین میتونین از تکنیک هامینگ استفاده کنین که در واقع از صدای گلوتون استفاده میکنین. همین سادگی. حالا که میدونیم میخوایم چیکار بکنیم، میریم سراغ تمرین. اینم از برنامه، حالا یا برنامه که نه، ولی بخش مختلف این بیتمون. همونطور که میبینین یه بخش طولانی داریم که اینه و یه بخش کوتاه داریم که بعد 2 بار تکرار شه و بیت در واقع از اینجا شروع میشه اول از همه و همینجا به ترتیب از اینجا پیش میره به جلو، بعد میاد این قسمت که 2 بار تکرار میشه، بعد دوباره همین به همین شیوه پیش میریم. برای اینکه بتونین این بیت راحت بشه براتون، بعد اول این قسمت رو بتونین اول انجام بدین تا برسیم به این قسمت سخت‌ترش. شما با یه دونه کیک شروع میکنین، های هت، کیک، کلپ، های هت. های هتتون اگه بسته باشه خیلی راحت تر انجام میشه. اگه بخواد های هت باز باشه ممکنه که مشکل براتون پیش بیاد، چون این های هت سریع تلفظ میشه تو این بیت. شما میتونین برای کیکتون میتونین هم از صدای رباتیک استفاده کنین، هم میتونین از تکنیک هامینگ استفاده کنین که فقط از
فقط صدای گلوتون استفاده میکنین. بعد به این صورت در میاد. اگه بخوایم با هامینگ انجام بدین، ممکن براتون سوال پیش بیاد که برای چی باید این قسمت اول یاد بگیرین. به خاطر اینکه وقتی شما اینو بتونین یاد بگیرین، این قسمت اگه دقت بکنین همه صداها یکیه تا اینکه میرسه بعد اینجوری پیش میاد دیگه که اینو خود جلوتر توضیح میدم. اول بتونین سعی کنین این قسمت خوب یاد بگیرین که بتونین در واقع بگین یا و این 2 بار تکرار میشه. این کجای آهنگه؟ درست وقتی که شما اینجا استفاده میکنین. بهتره من خود بیتو انجام بدم تا بتونین ببینین. شما این قسمت، این در واقع بخش دوم بیت حساب میشه که بعد بتونین که در واقع اینجوری در میاد. واسه همین خیلی مهمه که شما بتونین این قسمت رو راحت انجام بدین. حالا میایم به این بخش که میخوایم در واقع رو این تمرین بکنیم که ما همین ساختمونی که ما اینجا داریم و میاریم همینجا وصلش میکنیم. شما خیلی راحت میشه که بخواین تا این قسمت کلپ بیاین، بعد این یه تیکه رو به این صورت میایم به این صورت. این ممکنه یکم سخت باشه، حتما لازم نیستش با صدای رباتیک انجام بدین. میتونین از صدای گلوتون استفاده کنین به این صورت. به این صورت. در واقع تکنیکی که شما اینجا باید استفاده کنین اینجوری در میاد که شما وقتی به این کلپ رسیدین پشت سرش انجام میدین. یعنی در واقع میشه به این صورت که شما اینو وقتی بتونین سریع انجام بدین ممکنه با 2 تا های هت اشتباه بگیرین، ولی حتما این عکس رو داشته باشین جلوتون یا حالا همین فیلمو. از این صفحه من یه عکس میگیرم و میذارمش روی پیج فیسبوک تا بتونین از روی اون کار کنین. سعی کنین که این 3 تا لوپ رو در واقع انجام بدین از های هت و کیک که به این صورت در میاد. و به مرور زمان سرعت بیشتر میکنین. بعد بعد این قسمت رو اگه خوب یاد بگیریم میتونین در واقع همینو ادامهش بدین. میشه بعد همینو شما سعی میکنین روی سرعت مشخصی انجام میدین، بعد یه ت یا یه دونه های هت آخرش اضافه میکنین. بعد قسمت اول بیتمون هستش. کل آهنگ در واقع همینه دیگه. شما فقط بعد این قسمت طولانی بتونین یاد بگیرین، این قسمت کوتاه هم 2 بار تکرار بکنین.
یه خودم فقط باید تون صداتون رو عوض بکنید دیگه. این مثلا نباشه اینجا اشتباه در میاد. اگه فقط بتونین حالا تون صداتون به عهده خودتونه، اون از دیگه کنترل بکنین. این قسمت طولانی رو اگه بتونین خوب یاد بگیرین، همونطور که گفتم این قسمت کوتاه‌تر راحت میشه. ولی اول با این قسمت کوتاه کار کنین، سعی کنین دوبار انجام بدین اون قسمت دوم آهنگو. اینو سعی کنین چند بار تکرار کنین. بعد میرین روی این قسمت طولانی. بعد به مرور زمان همینو تکرار بکنین. میتونین از عکسش پرینت اسکرین بگین روی کامپیوتر سیو بکنین، یا میتونین پرینتش کنین. حالا هر کاری خواستین میتونین انجام بدین، ولی حتما از روی این عکس تمرین کنین. من آرومش انجام میدم، شما سعی کنین ببین اگه میتونین هماهنگ باشین با من. آماده؟ 1 2 3. دیگه حالا اونجا خودم وایسادم. ولی همینه. به مرور زمان اینو آروم انجام میدین. این قسمت ممکنه یکم سخت باشه، ولی حتما این 3 تا لوپ های هت کیک رو حتما باید انجام بدین. بعد با این قسمت مخلوطش میکنین، میشه و یه های هت هم آخرش داریم. همین تکرار بکنین و بیت این دی کلاب رو میتونیم بزنین. خب مرسی از این که فیلم رو دیدین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا الان احتمالا آموزش پارت 6 قراره، فکر کنم میخوام آموزش همین نفسگیری رو بخوام یاد بدم، چون میدونم خیلی هستن که بیت باکس حالا میتونن بزنن ولی یه خود نفس کم میارن گاهی اوقات. شیوه‌های مختلفی هستش که میتونین از خود صدا بخواین استفاده بکنین برای نفسگیری، یا بخواین بین بیتتون نفسگیری بکنین. و طریقه نفسگیری رو احتمالاً توی آموزش 6 میدم. پس من فعلا خداحافظی میکنم با شما، به امید دیدار تا پارت 6.